میرم درست سر موضوع اصلی که برمیگرده به لااقل 50 سال پیش، بلکه هم بیشتر. من 58 سالم الان و موقعی که ما مهاجرت کردیم از آبادان و آمدیم تهران، من 6 سالم بود. سالای آرام اجتماعی بود، گویا اینکه جایی که پدرم کار میکرد که تو شرکت نفت بود و در حقیقت یکی از تکنیسیانای اونجا بود، توی نفتکش ها بود، تو اون بخش اصلی فعال بود. طبیعتا یک بک‌گراندی من از شهرم که آبادان باشه، جایی که تولد پیدا کردم، متولد شدم، دارم. گاهی اوقات خیلی خاموش و گنگ و گاهی اوقات بسیار واضح، چرا که هر چند باری که میام سراغ یک ذهنیت جدید، اونا خودنمایی میکنن، حضورشونو پررنگتر میکنن. به هر حال سال 41 ما اومدیم تهران و دبستان رو، دوره مدرسم رو گذروندم اینجا و یادمه که اولین نقاشیایی که تو دبستان کار میکردم، شاید جالب ترین چیزی بود که از دوره دبستانم به یاد دارم، گلایی بود که میکشیدم. خب معلم خوبی داشتیم، یه خانم بسیار مهربان و جوان و طبیعتا برای کودک که میره به مدرسه جذابه این. و من نمیدونم چرا اینقدر گل سنبل دوست داشتم و همیشه سنبل میکشم، شاید چون قلقشو بلد شده بودم. سالها میگذره و دبیرستانم رو هم باز میگذرونم. تو کلاس سوم دبیرستان که میشده 9 سابق، یه اردویی بود توی آموزش و پرورش و این اردو ما رو به لحاظ اینکه توی مسابقه نقاشی شرکت کرده بودیم دعوتمون کردن که شرکت بکنیم تو اون اردو. و تو اون اردو من خوب یادمه که خیلی فعالیت جدی توی زمین نقاشی انجام دادم، خیلی کنجکاوی زیادی داشتم. اولین بار بود که توی محیط اجتماعی بزرگتر از مدرسه حضور داشتم. کانون پرورش فکری کودکان و نوجوانان اون موقع استارت خیلی خوبی زده بود و همه یه جورایی میرفتن و جذبش میشدن و کتابی امانت میگرفتن، توی بخش نقاشی شرکت میکردن. به طبع همونم گاهگاهی ما از طریق مدرسه سر از اونجا در می آوردیم. تا موقعی بود که من نقاشی رو در حقیقت بعد از دیپلم گرفتنم انتخاب کردم که برم و شرکت کنم برای دانشگاه. خانواده خب علاقه‌مند بودن که من معماری بخونم. طبیعتا اون موقع دانشگاه ملی که الان دانشگاه شهید بهشتیه کنکورای خوبی داشت و منم شرکت کردم و قبول شدم و منتها اعلام نکردم تا اینکه دانشکده هنری تزیینی هم امتحان دادم و طبیعتا قبول که شدم گفتم که من دانشگاه هنری تزیینی قبول شدم و رفتم و اسممو نوشتم دانشگاه و تمام مراحلش انجام شد. اما قبل از دانشگاه نکته‌ای که جالبه اینه که محمود دولت‌آبادی نویسنده وارد زندگی ما شد. در حقیقت با خواهر من ازدواج کرد و ایشون هم فعالیت‌های ادبی خودشون موقع
انجام میداد، هم تئاتر و بازیگری بخشی از حرفش بود. سمپاتی زیادی نسبت بهشون داشتم و گوش میکردم و آدم معقول و جذابی بود توی گفتگو و توی خیلی موجز حرف میزد، خیلی کم حرف میزد و این من قشنگ یادم من زیاد حرف نمیزدم و بیشتر شنونده بودم. یه بار که نقاشیای منو دید خیلی براش جالب بود، ایشون برد منو مثلا توی چهارراه لشکر یادمه تو کانون پرورش فکری عضو کرد. منم رفتم دیگه به طور منظم میرفتم کتاب میگرفتم میخوندم نقاشی میکردم و این یه تشویق خوبی بود. این بک‌گراندی که در حقیقت شاید مفید بود در موردش صحبت کردن. تا دوره دانشگاه دیگه، دوره دانشگاه این نقاشی ادامه داشت. یعنی من یه استادی داشتم که قبل از وارد دانشگاه شدن به وسیله باز دولت‌آبادی به ایشون معرفی شدم که ایشون شهاب موسوی زاده هستن، یکی از آرتیست‌ها و نقاشای خوبی هستن که الان در آلمان زندگی میکنن و من شاگردی نقاشیم رو پیش ایشون انجام دادم. شهاب موسوی زاده یادمه که اون موقع که من میرفتم پیشش هنوز داشت دانشگاه درس میخوند، ولی آدم بسیار پرکاری بود و کسی بود که از زمانی که من با ایشون آشنا شدم روزی 10-12 ساعت نقاشی میکردم و هنوز هم با یک شرایط فیزیکی سخت‌تر همین میزان زمان رو خرج نقاشی کردن و ساز زدن و به هر حال یک اتمسفر خوب تو زمینه نقاشی فراهم کرده بودن که سعی کردن به ما هم منتقل بکنن و همزمان با دانشگاه که میرفتم پیش ایشون هم میرفتم و مشق میکردم و طراحی میکردم و در حقیقت بیس طراحی من با شهاب موسوی زاده شکل گرفت. دوره دانشجویی من مصادف بود با سال 54. تو این دانشگاه حسین کاظمی تدریس میکردن، بهمن بورجنی بودن، غلام حسین نامی بودن، ابراهیم جعفری بودن، مرحوم شیدل بودن، حسین شیدل، عرض کنم خدمت ژیرار بود، موسی ژیرار و استادای خوبی بودن. یعنی یه خورده دانشگاه توی اون دوره زمانی یک ثباتی داشت. بلیط‌های تالار رودکی رو ما مجانی داشتیم، استفاده از موسیقی کلاسیک و بالاها و نمیدونم مراسمی که بود مجانا در اختیارمون بود. نمایشگاهی اگر تو تهران برگزار میشد به دعوت و به اصطلاح با یک معرفی خوب انجام شد. این قصه مفصلی است که یواش یواش هی داشت توی شکل گرفتن این بخش تجسمی در ذهن من هم به اصطلاح فراهم میشد. سال دوم که بودم به واسطه کلاس طراحی که ما پیش موسوی زاده داشتیم و همکلاسیایی که من داشتم، یه همکلاسی داشتم که از من 6 سال بزرگتر بود به نام حسن صفا مرحوم، که ایشون هم نقاش بسیار خوبی بودن و ما با هم میرفتیم و سفر میکنیم. سفرهای من میشه گفتش که بخش دوم یا شاید بخش مهمی از زندگی منه، تو یادگیری، توی شکل گرفتن اون کانسپت ها و ذهنیت هایی که شاید لازم داشتم. خیلی جسارت خوب و عشق خوبی نسبت به سفر داشتم. نمیدونم حالا چرا، از کجا اومده بود. خیلی شاید مثلا تو ارتباط با چیزایی که خونده بودم یا تعریفایی که شنیده بودم یا دایی من که هر از گاهی می اومد سراغمون و اون آدمی بود که جاهای مختلف و جای دور افتاده میرفت کار میکرد و موضوعاتی رو تعریف میکرد که بسیار جذاب بود. من میتونستم با اونا تخیل بکنم، میتونستم اون فضا رو ببینم. بر تقدیر یادمه که اولین سفر تنهایی که رفتم 15 سالم بود، رفتم شهر کرد. اینم یکی از نقاطیه که تو ذهنم مونده و این سفرات در طول تحصیلم ادامه داشت. تقریبا روستا به روستا ایران رو، حالا خیلی نگم که 100%، ولی یه رقم بالایی رو از روستاهای ایران و شهرها رو گشتم و اینا همشون
برای من پر از تجربه های خوبی بودن که میتونستن توی جمع‌آوری ذهنیم یا نظمی که لازم بود یا حتی توی رفتارشناسی که بعدها توی فیگورام استفاده میکردم، توی فضام استفاده میکردم، جایگزینی اینا ازشون بهره بردم. همیشه با دفتر نقاشی و طراحی و یه آبرنگ، گاهی اوقات چند تا مداد رنگی، وسایل بسیار سابق که بتونم جابجا بشم. و سال سوم که بودم با همین حسن صفا دوستم که میگم مرحوم شدن ایشون و الان جاشون خیلی خالیه، ما رفتیم کلاردش. اون موقعی بود که کلاردش هنوز خبری نبود. رفتیم اجابیت، یه روستایی در کلاردش که دایی ایشون تو آموزش پرورش بود. یه دونه از مدرسه کلاس‌ها رو به ما دادن و ما میرفتیم اونجا با یه عالمه بوم نقاشی و رنگ روغن و از روستایی‌ها و بچه‌های کوچیک اونجا نقاشی می‌کردیم، از طبیعتش نقاشی می‌کردیم. در حقیقت بخشی از یادگیری رنگ من توی طبیعت اتفاق افتاد. این سفرهایی که میرفتم یه بخشی خوب یادمه که سال 57 نوروز 57 ما رفتیم سفر با دو تا از دوستانمون و هر جا که میرفتیم چادر میزدیم. میرفتیم مثلا رفتم لار، فسا، داراب، هر جایی که ما میرفتیم اینا نصف شب ساواک میومد و ما رو بیرون میکرد. یعنی فضا معلوم بود که یه خورده مخشوشه و سعی میشد که امنیتی تر بشه. و خب طبیعتا یه بک‌گراندی هم داشتیم دیگه، یعنی اینطوری هم نبودیم که این 3 سال گذشتهش هم یک التهاباتی بود توی ذهن، حالا چه درست چه غلط چه هر در منظر قضاوت نمیخوام باشم. روی اینا کار میکردیم. مطالعه خیلی پیوسته‌ای من داشتم همیشه تو ادبیات رمان به خصوص، بعدها تاریخ که خیلی ازش چیز یاد گرفتم، به کارام راه پیدا کرد. و گفتگو آدمایی که بودن به اصطلاح اپوزیسیون بودن، نقطه مقابل بودن، آلترناتیوایی که میتونست باشه و تو باهاشون ارتباط داشته باشی، حرفاشون رو بشنوی. گاهی اوقات خیلی همسو با جریانات موجود نبود و طبیعتا همه اینا یه مجموعه ذهنی رو شکل میداد که به سال 57 رسید و یه نمایشگاهی توی دانشگاه تهران، دانشگاه هنرهای تزیینی گذاشته شد که منم کار دادم. یه چیزایی هم چاپ شد، یادم یه کارت پستالایی چاپ شد در دوره انقلاب که یکی از کارهای منم توش بود. سال 58 که موزه هنرهای معاصر بازگشایی شد، من یکی از منظره هایی که توی کلاردش کار کرده بودم و یک هفته در حقیقت مدام روشون کار کرده بودم بود. و سال 58 دانشگاهم تموم میشه. من دلم میخواد برم فرانسه و تحصیل بکنم. طبیعتا سربازی در پیش دارم و نمیتونم هیچ کاری دیگه ای بکنم. یک کم که میگذره شروع میکنم تدریس کردن تو همون دانشگاهی که خودم فارغ التحصیل شدم به عنوان استاد نمیدونم چی حق و تدریس، تا سال 59 که انقلاب میشه و من چیز میشه، انقلاب فرهنگی میشه. در حقیقت دانشگاه ها بسته میشن و منم میرم به سربازی که بعدش بتونم برم فرانسه. سال 59 تا 61 من چون دانشگاه تدریس میکردم و زمانی که رفتم سربازی هنوز مدرس بودم، رفتم خودم معرفی کردم. برای این دانشگاه هم بهم یه امریه داد که یه تقاضایی کرد از نیروی ارتش که من بعد از دوره آموزشیم برم درس بدم. طبیعتا این وسط جنگ شروع شد بعد از دوره آموزشیم و من 2 سال تمام تو جبهه بودم. یعنی در حقیقت جایی 1 سال خدمت گفتن 1 سال و نیم شده، بعد از 1 سال و نیم که تمام شد گفتن 6 ماه احتیاط بمون. هیچی، خلاصه بخش بزرگی از این خاطرات گره خورد با مناطق جنگ زده و جبهه به خصوص.
و اون دورانم دوران بسیار سازنده‌ای بود تو ذهنم. من یادمه که اصولاً آدمی نیستم که بیکار بشینم، یا وقتی ابزار کارم کنارم نباشه احساس می‌کنم یه چیزایی کم دارم. با خودم دفترهای طراحی می‌بردم تو جبهه که بودم و از سربازا، گروهبانا، افسر وظیفه ها، کسایی که افسرهای اونجا طراحی میکردن و یه عالمه شاید حدود مثلا 200-300 تا من طراحی کردم که الان شاید 10-15 تاش پیش خودم باشه که اینا کسایی بودن که دیگه اونکی یا شهید شدن و دوباره برگشت به خودم اون تصویرها. مرخصیامو نمی اومدم تهران، طبیعتا میرفتم تو مناطق جنگ زده، میرفتم سربندر، بندر امام که الان اون موقع اسمش بود بندر شاپور، عرض کنم خدمتتون آبادان، جاهایی که خیلی برام جذاب بود. یعنی یه حق انتخاب داشتم موقع انتخاب که کجا برم. هر دوتاشم منطقه جنگی بود، یا کردستان میتونستم برم یا خوزستان. طبیعتا خوزستان برام جذابتر بود برای اینکه یه خاطراتی رو دلم میخواست اونجا دنبال بکنم. در این پریود زمانی با جنگ زده ها آشنا شدم، عربایی که گاو میشچرون بودن یا کشاورز بودن، امکان اینو نداشتن دیگه منطقه جنگی رو ترک کنن، شاید اومده بودن تو شهر خالی شده بود، گاهی اوقات در اطراف شهر سکنا میکردن و یک ارتباط بسیار خوبی برام برقرار شد. یعنی سعی کردم که اون فضای مرده رو لااقل حالا تا خودم زندم یه جورایی ازش استفاده کنم. آدم خوشبینی هستم، آدم بدبینی اصولا نیستم. سعی میکنم که فضا رو اونچه که به من داده میشه یه تغییراتی بدم که همسوتر با ذهنم بشه. سال 59 60 میگذره و سال 61 من ازدواج میکنم، 62 میرم فرانسه و 65 برمیگردم. تو دوره‌ای که تو فرانسه بودم سعی میکنم که دانشگاه برم، میرم اسمم می‌نویسم تو یکی از دانشگاه برای مقطع فوق لیسانس. از آکادمی پاریس جسته گریخته استفاده میکنم، از کلاس‌های طراحی مناطق شهرداری که بسیار مفید بودن استفاده میکنم، نمایشگاه ها رو میرم. با زندگی یک جوری درگیر میشم، شرایط سخته. طبیعتا سال 66 65 برمیگردم ایران و یه راست میرم جنوب که شروع در حقیقت یک فصل جدیتر و حرفه‌ای‌تر از کار من شروع میشه.